یه پمپ وکیوم ادواردز هستش که باز کردیم چکش بکنیم با هم دیگه دو تا نکته رو ببینیم. ببینید این روغن پمپ وکیوم هست، توش آب بوده. میبینید زنگ زدگی رو داخل سیلندر رو چک میکنیم. داخل سیلندر میبینید چه صیقلی هست. وقتی که آب یا روغن نامناسب بریزیم داخل پمپ وکیوم، دیواره سیلندر وقتی که آب باشه داخل سیلندر، دیواره سیلندر خط میفته. این تیغه که یه وین محسوب میشه داره هوا رو هل میده خارج بکنه از سوپاپ. صفحه خورده میشه، این تیغه هم خورده میشه. وقتی که این تیغه و یا این صفحه خورده بشه، سیلندر خورده بشه، اون وقت وکیوم عمیق به ما نمیده. ببینید ما دو تا مرحله داریم. اینجا الان مرحله 2 هست، سیلندر مرحله 2 هست. سیلندر مرحله 1 این سیلندر میشه. ببینید اینجا هم سیلندر مرحله 1 هست. دیواره سیلندر کاملا صیقلی هست. معمولا وقتی که این سیلندر خورده بشه دیوارش خط بیفته یا تیغه ها، این لبه تیغه ها خط بیفته، اون وقت ما دیگه خلای عمیق رو نخواهیم داشت. توی مورد این پمپ وکیوم تنها مشکل وجود روغن وکیوم همراه با آب هستش.